هر باره من زنگ میزنم فرزندم رو میبینم دل جگری من میسوزه آقای خدا من هیچی کسایی فرزندش دور نکنم. از همه نعمتی بی‌بها در این دنیا این سلامتی خوب داشتن برادران. مجبور شدم اکا جانا برادرانی خرید. مجبور شدم چیکار کنم من نداشتگی مجبور شدم التماس میکنم. قوت دستگیری کردن نتونیم برادران عزیز حدی اقل همین نوره یک لایک یک کامنتر بنویسیم با دیگر رفیق روی کنین دوستان عزیز، چون که لایک کامنتر یا یگان جای شما کم نمیشین دوستان عزیز. این فقط برای قدر که موتیواسیون دیم کرسی مرا $5000 میگم. من نمیدونم یک کجا بیابم. رحیم پروداکشن. خبر خوش، در سنت پتربورگ هم مغازه زیارتشاه در خود را برای میزاجان باز کرد. بله دوستان عزیز، ناگفته نماند 24 ساعت هجامه و داروی گیاهی در خدمت شماست. آن چیزی که از دیگر مغازه های ما دریافت میکردید این چنین از سنت پتربورگ هم دریافت کردن میتوانید. ناگفته نماند کتاب های قرآن کریم، همه نمودش کلام الله و دیگر چیزهایی که برای شما لازم است. سراغ ما نبرش ریکی فانتانکی 101. برای معلومات بیشتر به رقم های روی اکران مراجعت کنید. دستگیری شما پیشروی ماست ای بندگان خدا. السلام علیکم و رحمت الله. من همون مادره که به هندوستان آمدم. از شما خواهش میکنم برادران به من کمک خود رو رسانید. ما در مسکو بودیم برادران، کمک کردیم. $8000 جمع شد، ما را به هندوستان فیراد کردم. به $8000 گفتن لیچینی میکنیم. ما اومدیم انالیز کردیم، به انالیزهای مسکو موافقت نکرد. از پس که مبلغ نداریم 31 دویم کورس میگیریم. التماس میکنم ای شما برادرانی غریب، التماس تا من یاری رسانید، کمکی خود رو رسانید تا که لیچینی کنم. دویم کورس لیچینی ما گرفته، سال شده و پیش فرزندکم برا شکرانه میکنم. به دستگیری شما خیلی بهبودی شده. میخوام که یک یاردم دیگه کنین که من ساز شده پیش فرزندکم برم. التماس میکنم از شما برادران کمکی خود را رسانه به من. التماس دیم کورسی مرا $5000 میگم. من نمیدونم کجا بیابم. مجبور شدم اکا جانا برادرانی خرید. مجبور شدم چیکار کنم من نداشتگی مجبور شدم. التماس میکنم به خاطر 3 فرزندکی من تا که ساز شنبه بالای سر فرزندکم برم. از شما خواهش میکنم التماس به من کمک کنید.
از همه شما می‌نان دارم و کمک شما من خیلی بهبودی شده چنین کردستم. خداوند از همه شما روزی باشه. با کیرک مامزور احمد که من دستگیری کرد خیلی سوز شدم. خیلی شکری خداوند میکنم. با دستگیری همه تون برادران قریب التماس به من یک کمک دیگر کنید. تا که سوز شده با پیش فرزنده کمرم هر باره من زنگ میزنم فرزنده من میبینم دلی چیکاری من میسوزه. آقای خداوند میچی کسایی فرزندش دور نکنم. التماس میکنم برادرم، التماس میکنم. السلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. چخلی که در سرشوی نوار شما دیدین که مادر در هندوستان های سلامتیش چخلی یک کورس لیچینیچ گرفت. کاغذهایی که در اینجا دخترها گفته بودن دیگر چیز ایشون داد در هندوستان دیگر چیز. برادران عزیز یکم کورس گرفتگی از همه شما باز احترامونه خواهش میکنم برادرها. کارتایی که در روی اکران میبینین کارتای مادرای، نمره در روی اکران میبینم نمره مادرای. زنگ زنین از اولش پرسونشین. شما خودتون حق داره که زنگ زنین ویدیویز مادر ببینین در چی وضعیتای چی کاغذای برای مثال پول کجا رفتنش همه فکت دلیل برای هر یک کدام شما رای میکنه. دوستان عزیز امروز مادر محتاج شده. برادران عزیز هر کسی که دستگیری کرده میتونین دستگیری کنین. کسانی که وزماج دستگیری کرده نتونین زورتون نمیرسد در حقش دعا کنین. برادران عزیز کسانی که همی یگان میده که وای ندارین قوتی دستگیری کرده نتونین برادران عزیز حدی اقل همین نوره یک لایک یک کامنتر بنویسین با دیگر رفیقا روی کنین. دوستان عزیز چون که لایک کامنتر یگان جای شما کم نمیشین. دوستان عزیز این فقط برای قدر که موتیواسیون میته دیگر برادر میبینه. وقتی که لایک میمونی رویش میکنی دیگر شخصیت میبینه. برای همین برادران عزیز مادر همراه اپاش رفتگی در هندوستان. برادران عزیز این کورس لیچینیش هم باید بگیره. انشالله رزولتات چیده سای همه چی در دست الله مهربانه. فقط از شما یک دستگیری دیدین که فقط مادر گریه میکنه برای کی؟ برای فرزند. نمیخواد که فرزند محتاج یک کسی دیگر شود. برادران با این خاطر هممون فرزند داریم. هممون میخوام که سلامتی خوب داشته باشیم. از همه نعمت بی‌بها در این دنیا این سلامتی خوب داشتن. برادران خواهش از هر یک شما انشالله که ما اگر دستگیری کنیم تا قدر امکان یگان جامون کم نمیشه و بهترین میشه. انشالله که خداوند روز در سر یگان بنده ایشون تا هر کسی که بیمار داره الله مهربان بیمارش شفای کامل تا هر کسی که چی مصیبتی داره خداوند همه مصیبت و همه مشکلشون آسان بگردونه. دوستان عزیز از همه سپاسگزار هستم برای دستگیری. الله نگهبان هر یکی ما شما. خیر دوستان عزیز.